سلام، روز و شبتون خوش. همه ما میدونیم که عواملی که باعث ایجاد سلامتی و تندرستی در تمام اندامهای بدن ما میشه یک عامل نیست. یعنی تغذیه سالم نمیتونه سلامتی 100% رو برای ما ایجاد بکنه، یا ورزش فقط به تنهایی نمیتونه این کارو بکنه، سلامت ذهن داشتن نمیتونه، و تمام این عوامل باید با هم باشه. سلامت ذهن داشتن، ورزش کردن، تغذیه مناسب داشتن و همینطور که امروز میخوام صحبت بکنم راجبش، رفتارهای درست با بدنمون داشتن و توی شرایط مختلف بدنمون رو تو وضعیت‌های مناسب قرار دادن. همه این عوامل با همدیگه باعث میشه که ما بتونیم یه جسمی سالم و تندرست داشته باشیم که بتونیم از سلامتی کامل بهره مند بشیم و لذت ببریم. امروز میخوام توی این برنامه درباره طرز نشستن درست صحبت بکنیم که ببینیم که ما توی وضعیت‌های مختلف چطور باید بشینیم، چطور از بدنمون استفاده درست بکنیم تا مشکلی توی مفاصل، توی ماهیچه‌ها و توی ستون فقرات بدن ما ایجاد نشه. چون یه سری از رفتارها هستش که شاید به صورت آداب احترام باید رعایت بشه، مثلا توی مجالس، توی جلسات رسمی یه سری آداب و اصولی هستش که باید رعایت بشه که مثل پا روی پا انداختن ضربدریه، ولی خب از طرف دیگه ممکنه آسیب‌های جدی رو به بدن ما وارد بکنه. بحث امروز ما راجع به همون وضعیت نشستن یا طرز استفاده از بدن هستش که یکی از این عوامل پا انداختن روی پا به صورت ضربدری هستش. با سلام، خوشحالم که امروز توی این فایل در کنار همسرم هستم و به دنبال توضیحات بسیار بسیار جامعی که همسرم در مورد اهمیت سلامتی بدن گفتن که ما چطور بایستی با بدنمون مهربانانه تر عمل بکنیم در روزمره خودمون، چون واقعا بزرگترین نعمتی هستش که خداوند به ما داده. مسائل مطرح شد در مورد نحوه درست نشستن یا به نوعی ارگونومی که در ادامه سوالاتی که همسرم دارم من سعی میکنم تا اونجایی که اطلاع دارم بتونم به مشارکت بگذارم. حالا من میخوام سوال بکنم و همسرم توضیح بده راجع به این که آیا پا انداختن روی پا به صورت ضربدری باعث واریس میشه یا نه؟ شاید برای مقدمه لازم باشه که من در مورد اهمیت همین ناحیه از بدن یه مقدمه کوچیکی بگم که شاید در فایل‌های بعدی نیاز باشه که مبسوط‌تر در مورد این صحبت کنیم. ولی در مورد این که ما اندام تحتانیمون، یعنی از استخوان ران و لگن گرفته بیاییم به سمت زانو و ماهیچه‌های اونها و همچنین مچ پا، مفاصل و عضلاتی هستش که عمده وزن ما رو در زندگی روزمره‌مون دارن تحمل میکنن. به واسطه اهمیت جای زانوی ما، مفاصل زانوی ما که بین استخوان ساق پا و ران هستش، چون سنگینی ما رو دو تا پا داره تقسیم میشه خیلی مهمه و دیدیم الان در افرادی که سنشون میاد بالاتر چقدر از این ناحیه صدمه پذیرتر هستن. حالا ما میایم خلاصه تر در مورد بحث واریس صحبت میکنیم. ببینید، بحث ضرب در پا رو به صورت ضرب در گذاشتن و نشستن توی جاهای مختلف خب خیلی اهمیت براش قائلن. بله درست هستش، یه مراسم رسمی و بیزینسی لازم هستش که به خاطر رعایت آداب ما این گونه نشستن رو داشته باشیم، ولی اول توجه کنیم که ما باید با بدنمون خیلی خیلی مهربانانه عمل کنیم. اگر میبینیم تو این جلسات نیازه، ما میبایستی جا به جا بشیم. وقتی که ما پا رو پا میندازیم چه کار میکنیم؟ ما میایم جریان گردش خون که در پشت زانو هستش رو اخلال درش ایجاد میکنیم. یعنی چی؟ ببینید، ما دو جور عروق داریم در پشت پا. یکی سرخ رگ‌ها هستش که خون رو از قلب به اندام ها میبره و یکی سیاه رگ‌ها هستش که خون به اصطلاح کثیف یا کم اکسیژن رو از اندام ها میبره به سمت قلب که در اونجا دوباره بهینه بشه، بره ریه‌ها، اکسیژن گیری بشه، برگرده. خب تا اینجا هیچ مشکلی نداریم. ولی وقتی که ما در جریان
این خون اخلال ایجاد میکنیم با پا رو پا انداختن و به قول معروف کین میکنیم این مسیر رو، بسته میکنیم این مسیر رو نه کامل، باعث این میشه که گردش خون خوب صورت نگیره. دو تا مشکل اینجا ایجاد میشه، هم خون رسانی یعنی خون سیاه رگی کم رسیده میشه به مفاصل و عضلات اطراف اونجا و همچنین اعصاب ناحیه زانو، هم خون برگشتی به سمت قلب اونجا توقف ایجاد میکنه و مشکل ساز میشه. مشکلی که توی واریس هستش این هستش که خون سیاه رگی ما در مسیر برگشت به سمت قلب اونجا خاطر اینکه فشار خون سیاه رگی ما کم هستش ما نمیتونیم در اونجا زیاد خون رو نگه داریم و بدن اینجوری تعبیه شده که این خون به صورت یک طرفه باید به سمت قلب بره و به واسطه پمپ عضلانی یعنی انقباض و انبساط شدن عضلات اون ناحیه و اینکه یکی دیگه از مسائلی که توی وریدهای ما وجود داره، تو تمام وریدهای بدن ما، دریچه‌های لانه کبوتری هستش که به خون اجازه حرکت یک طرفه میده به سمت قلب و ما نمیتونیم به خاطر نیروی جاذبه زمین اگر این دریچه‌ها نباشن خون نمیتونه بره به سمت قلب و مدام به سمت پایین به سمت زمین کشیده میشه. این دریچه‌های لانه کبوتری یا دریچه‌های یک طرفه به سمت قلب و پمپ عضلانی باعث میشه که این خون در اونجا نمونه. حالا اگر خون در اونجا بمونه چه اتفاقی میفته؟ ما یه سری رسوباتی داریم در خون که خیلی خیلی ریزن و اینا در گردش خون میرن به سمت قلب و خیلی خیلی ریزن. اگر بخوان اینا ساکن بمونن باعث میشه که اینا به هم بچسبن و اینا به صورت یک کلونی های در دیواره های عروق بمونن و در اونجا باعث این بشن که به طور اصطلاح یه لخته های کوچیکی ایجاد بشه و به خاطر اینکه چسبندگی ایجاد میکنن به ناحیه عروق و فشار هم پشتشون نیست که اینا ببره بالا، یواش یواش اونجا میشینن. ما میبینیم پشت زانوها، پشت ران یا زانوها یا جاهای دیگه حتی تو مچ پا عروق یواش یواش شروع میکنن به تیره تنگ شدن. تو سنین بالا این بیشتر مشهوده. اگر بخوایم ما با ورزش‌های روزانه و درست نشستن ها اینو جلوشو نگیریم کم کم این سیاهی ها بیشتر و بیشتر و بیشتر میشن، رسوبات در داخل عروق بیشتر جایگزین میشن و گردش خون رو در اونجا مختل میکنن، چه در مسیر سرخ رگی چه در مسیر سیاه رگی. خب چه اتفاقاتی میفته؟ تو مسیر سرخ رگی تغذیه مفاصل ما کم میشن، تغذیه عروق تغذیه اعصاب اون منطقه مختل میشه و کم کم صدماتی رو که بعدا بازم توضیح میدیم رو ایجاد میکنه. ولی اینجا ما فقط میپردازیم که اگر این حرکت رو بکنیم ما شروع کردیم به یه ساختار واریسی که در اندام پشت زانوی ما و همچنین مفاصل پایین‌تر ایجاد میشه. آیا احتمال داره که باعث ایجاد فلج عصبی توی پاها بشه؟ سوال جالبی هستش که اصلا فلج عصبی چیه؟ ببین فلج به طور کلی تعریفش اینه که ما در سیستم عصبیمون اختلال ایجاد میکنیم. مثلا فرض کنید شما در نظر به کسانی که دیسک دارن، اینا اعصابی که از نخاع خارج میشه میره به سمت دو طرف بدن، اینا میان این اعصاب چیکار میکنن؟ گیر میافتن تحت فشار قرار میگیرن. تحت فشار قرار گرفتنشون اینه که سیستم گردش خونشون کم میشه، چون هر عصبی که ما تو بدن داریم در کنارش یه سیاه رگ داره یه سرخ رگ داره که بهشون خون میدن و خون آلوده یا کثیف رو به اصطلاح میگیرن. اگر ما بیایم سیستم گردش خون اینا رو مختل بکنیم، هر اعصابی فرق نمیکنه، این اعصاب پشت زانو باشن، اعصاب توی کمر باشن، اعصاب تو گردن باشن، کم کم این اعصاب اون قدرت خودشون رو از دست میدن، ضعیف و ضعیفتر میشن و باعث میشن که نتونن اون کارهای خوب خودشون داشته باشن و در موارد شدیدتر باعث میشه به فلجی کامل برسن. ولی فلجی این نیستش که ما بگیم فلج کسی هستش که نمیتونه پاش حرکت کنه، نه، فلجی به مرور هم وجود داره. یعنی اگر یه موقعی ما دیدیم که به فرض به خاطر همین نحوه نشستن ما گردش خون رو تو اعصاب پشت زانو مختل کردیم، یواش یواش اون جاهایی که از اعصاب اونجا نشأت میگیره اونا باعث میشه کوچیک و کوچیکتر بشن، حرکتشون محدودتر بشه. اینو میگن فلج که به مرور میتونه به فلج کامل هم منتج بشه. حالا سوال سوم این که آیا ممکنه باعث ایجاد فشار خون بشه؟ سوال جالبیه.
اینکه بله، به خاطر اینکه ببینید وقتی که واریس صورت میگیره در اونجا، وقتی که حرکت در عروق پشت زانو اتفاق میفته چی میشه؟ دیواره این عروق، یعنی قطر داخلی عروق کم میشه. وقتی دیواره قطر عروق کم شد باعث میشه خون برگشتی، باید این خون برگشتی برسه به سمت قلب. شما فرض کنید که یه شیلنگ رو وقتی ما داریم استفاده میکنیم، اگه عینش رو جلوی شیلنگ بگیریم این فشارش بیشتر میشه و عروق هم مثل همون موقعی که شرنگ رو تا بله موقعی که شرنگ رو تا میکنیم، زمانی که ما اخلال در دیواره عروق ما به خاطر همون رسوبی که در ماندگاری بیشتر مواد یا اون خون در رگ‌ها، سیاه رگ‌ها صورت میگیره، این باعث میشه که قطر داخلی عروق کمتر میشه و این خون باید برسونه خودشو و میاد چیکار میکنه؟ میاد از اون جایی که تنگتر شده که اصطلاحاً تو پزشکی بهش میگن استنوز، از اونجا باید رد شه. قبل و بعد اون ما یه افت فشار داریم و بعدش باید با یه فشار بیشتری بره بالا. خب فشار بیشتر باعث چی میشه؟ همین فشار به صورت موجی تا خود قلب میره، تا اندام‌های مختلف میره و همینه که میگن که فشار خون ایجاد میشه. فشار خون چیه؟ فشار خون ما یه فشار ماکسیموم داریم، یه فشار مینیموم داریم. اختلاف این دوتا خیلی مشکل ساز میشه خیلی موقع. بله، پا انداختن رو پا باعث میشه که اختلال در گردش خون ما صورت بگیره در اون منطقه و این باعث فشار خون میشه و این فشار خون در تمام بدن میتونه محسوس باشه. حالا مورد بعدی، آیا ممکنه باعث ایجاد درد تو ماهیچه ها بشه؟ یعنی اصلا واریس که نه، منظور همین پا روی پا انداختن باعث ایجاد درد ماهیچه ها بشه؟ ببین اینجا باعث من یه توضیح در مورد درد بدم. اصلا ببین درد چیه؟ خود ماهیچه اصلا حس درد نداره، یعنی گیرنده های حسیش درد رو اصلا نمیفهمن چیه. یا استخون، خود استخون اصلا درد رو نمیدونه چیه. یه پرده نازکی از روی استخون که بهش میگن ضری، که این عروقی داره در اونجا که اگر این خون رسانی به اون استخون ها کم بشه باعث درد میشه. یا مثال دیگه دندون ما خودش ماهیتا اون قسمت صدفیش درد رو نمیدونه. اعصابی که در انتهای دندون هستن گیرنده های حس درد رو دارن. خب این سوالیه که بله، عضلات ما هم همچنین. عضلات ما تمام اون اعصابی که در اون منطقه از زانو پخش میشن به سمت زانو، چون ما میدونیم که این اعصاب از ستون مهره ها میاد، از نخاع میاد، پخش میشه به دو جا. دو تا پای ما میشه دو تا عصب بزرگ به نام سیاتیک و دو طرف زانو پرونال داخلی و خارجی و اینا ریشه های عین ریشه های درخت میدن تو عضلات، توی استخوان ها، همه جا. اگر اخلالی در خونرسانی به اعصاب این جاها قرار بگیره، بله درد شامل میشه و درد اتفاقا خیلی نشونه خوبی هستش. داره به ما میگه که ریشه دندونت خراب شده، داره به ما میگه که خونرسانی به ناحیه پشت زانو و عضلات اون منطقه مختل شده، جابجا بشه. اینجا خیلی من حالا بعداً بیشتر توضیح میدم که چه کنیم که ما از این درد استفاده بهینه بکنیم. مورد بعدی این که آیا میتونه باعث شکل نامتناسب بدن یا تو ستون فقرات بشه؟ ببینید این اگر منظور این پا انداختن رو پا هستش، این شاید تغییرش تو ستون ماهاش یه مقداری اول محسوس نباشه، ولی توی تغییر در اندام‌های تحتانی ما به خصوص از طولانی مدت اینجوری نشسته بشه، طولانی مدت بشه، بله به ستون مهره هم اثر داره، ولی شاید در وهله اول اثرش روی اندام اطراف این پشت زانو هستش. ببینید یکی از جاهای مهمی که تمام دوستان ارتوپد ازش هراس دارن به سمتش نزدیک شدن پشت زانو هستش. پشت زانو شبکه بسیار بسیار پیچیده نورواسکولار یا به عبارت شبکه عروقی عصبی داره که خیلی از نزدیک شدن به اونجا مخصوصا تو عملهای جراحی ترس دارن. یکی دیگهش شبکه پشت بازو هستش که اونم باز خیلی جای حساسیه. ببینید اگر ما تو این سیستم عصبی که در اونجا هستش اخلال ایجاد بشه، تمام جاهایی که از اونجا خوراک میگیرن مسئله پیدا میکنن. یعنی عضلاتی که از اون منطقه
دارن خوراک میگیرن، به خاطر اینکه اعصاب اونجا غیر فعالتر میشن حرکتاشون هم محدودتر میشه. وقتی عضله حرکتش محدود میشه چه اتفاقی میفته؟ کم کم ضعیفتر میشه آتروفی میشه. شما در نظر یه کارگری که توی مسیر کارش بیشتر از دستاش استفاده میکنه، بیشتر از بازوش استفاده میکنه، با خودآگاه هرچی بیشتر از این عضلات استفاده میکنه عضلات قوی‌تر میشن. یا کسانی که پیاده روی زیاد میکنن، مثل کسانی که کارشون یه جوره، یا ورزشکارایی که کار پیاده روی میکنن، اینا عضلات ساق پاشون یا عضلات رانشون خیلی قوی‌تره. چرا؟ برای اینکه بیشتر از اونها به کار کشیدن. اگر اعصاب اون منطقه مختل بشه، حرکات عضلات اون منطقه محدودتر میشه و در دراز مدت باعث ضعیف شدن این عضلات میشه. باعث احتمال اینکه باعث ایجاد ورم قوزک پا بشه چی؟ احسن. ببینید وقتی که ما اخلال در پشت زانو داشته باشیم به خاطر اخلال در گردش خون، این خون نمیتونه از اندامهای پایین ما به سمت قلب ما بره. قلب ما خوراکش همین خون وریدی هستش یا سیاه رگی هستش که از تمام بدن ما میاد. اگر ما در ناحیه پشت زانو ما بیایم مثل یه شیلنگ اینو تا کنیم، باعث چی میشه؟ باعث این میشه که خون در اندام تحتانی ما، حالا ساق پا، مچ پا، انگشتان پای ما، مچ پای ما، چه قوزک داخلی چه قوزک خارجی، انباشتگی پیدا کنه. ما آب درون خون ما رو بهش میگن پلاسما. اگر اون در اونجا بمونه، چاره ای نداشته باشه برای اینکه به سمت بالا به سمت قلب بره، در دراز مدت باعث میشه که نفوذ کنه به نسج‌های اطراف چربی اون منطقه یا به فضاهای بین عضلانی. این باعث میشه که مخصوصا تو خانم‌ها این اتفاق خیلی بیشتر پیش میاد و باعث خیز یا ادم یا همون ورم اندام تحتانی میشه که حالا خیلی موقع این اتفاق میفته به خاطر بد نشستن، ولی میرن دکتر بدون اینکه بپرسه که خانم شما مثلا کار چیه یا چه جوری هستش، البته همشون اینجوری نیستن، خیلی میگن این به خاطر مثلا نمک زیاده، به خاطر نوبت‌های کلیویه، در حالی که این تشخیصات افتراقیه. ولی اگر ما زودتر به داده پشت زانومون نرسیم و گردش خون اونجا رو باز نکنیم، این ورم توی اندام تحتانی ما، پشت ساق پای ما، مفاصل مچ پای ما، قوزک داخلی، قوزک خارجی به وجود میاد و پامون ورم میکنه و نمیتونیم خوب از مچ پامون استفاده کنیم و کفش‌ها تنگ میشه و مسائلی که دیگه خودتون میدونید. حالا یکی از موردهایی که برای روی پا انداختن به صورت ضربدری میگن، یعنی یکی از مضرات مهمی که میگن این که میگن باعث ایجاد مشکلات قلبی میشه. آیا این درسته؟ ببینید اگر ما به این مورد ریشه‌ای نگاه کنیم، اصلا میخوایم ببینیم که این کینگ شدن یا بسته شدن عروق پشت زانو چه اتفاقاتی رو میتونه ایجاد کنه. اگر ما خودمون رو توی فضای سیاه‌رگی در نظر بگیریم، خونی که میخواد از اندام بره بالا، به یه جایی میرسیم که فشار ثقل زمین نمیذاره خون بیاد بالا، میریم سمت دریچه‌های لانه کبودری. دریچه‌های لانه کبودری همونطور که من گفتم یه دریچه‌ای هستش که خداوند این رو در وریدهای ما گذاشته که باعث میشه که خون به سمت پایین حرکت نکنه. دقیقاً مثل شیای یک طرفه، به سمت بالا راه میده، به سمت پایین راه نمیده. احسن، به خاطر جاذبه زمین هستش دیگه. و اینها در فواصل عروق، حالا بستگی داره به عروق کوچیک باشه یا بزرگ باشه، منظورم سیاه رگ‌های خون برگشتی به قلب هستش، خداوند اینها تعبیه کرده. ببینید جاهایی که فشار خون سیاه‌رگی کم میشه، امکان رسوب مواد زیاد میشه، مخصوصا در کنار این دریچه‌های لانه کبودری. مثل اینکه مثلا فرض کنید شما یک جوب رو نگاه میکنید داره میره، یک کناره های جوب یه جایی که سنگایی هست، میبینید که آب به صورت گردشی برگا رو داره میچرخونه، به اینجا میگن ادی، توی گردش خون ما هم هستش. این عدم حرکت خون در سیستم سیاه‌رگی ما باعث میشه که موادی که در خون هستن اینا رسوب کنن یواش یواش، به اصطلاح لخته‌های ایجاد کنن، به صورت لخته‌های خیلی خیلی ریز که از
یک کلونیای ریز تشکیل میشه و اگر سیستم گردش خون ما نرمال باشه این کلونیا میرن جاهای دیگه و این حل میشه در مسیر خون. ولی اگر بهشون زمان ماندگاری بدیم این کلونی ها یا این لخته ها جمع میشن و یواش یواش حرکت میکنن توی حرکت های بعدی عضلات پای ما میرن به سمت قلب، یعنی اون مبدأی که باید برن. خب چه اتفاقی میفته؟ اینا اگر در مسیر حل نشن میرن در خود قلب و در اونجا هم در مسیر هم این کلونیا بزرگتر میشن و اشکالی که ایجاد میکنن چیه؟ یک، این که میتونن تو عروقی که به خود قلب خون میده که بهش میگن عروق کرونری در اونها رسوب کنن که اصطلاحا بهش میگن تسلب شرایط در عروق قلب که خودمون میدونیم بعد چه اتفاقاتی میفته، بحث حالا بایپس عروق قلب و اینجور داستانا. میرن تو ناحیه دریچه‌های قلب ممکنه اشکال ایجاد کنن، میرن در عروق خروجی قلب اشکال ایجاد میکنن و باعث این میشن که خروجی قلب ما مختل ایجاد بشه و چی بشه؟ قلب ما برای اینکه خون رو به سمت بدن ما ببره باعث محکمتر کار کنه، تعداد بیشتری بزنه و وقتی قلب ما تعداد ضربان قلبش، فشاری که میخواد به خون خروجی بیاره بیشتر بشه، چی میشه؟ به مرور این قلب ضعیف و ضعیف و ضعیفتر میشه و کارایش کمتر و کمتر میشه. بهتره که ما مراقب این نشستنامون باشیم تا خدای نکرده به آسیب‌های قلبیمون منتهی نشه. دقیقاً. خب حالا چطور بشینیم که باعث اینجور مشکلات و اینجور مسائل برای بدنمون، عضلاتمون و مفاصلمون نشه؟ طرز درست نشستن چطور؟ من میخوام ارگونومی یا همون طرز نشستن نرمال رو بگم. ببینید طبیعیه توی زندگی روزمره ما یه نفر کارمند بانکه باید بره بشینه پشت صندلیش، اجازه هم نداره از اونجا تون بلند بشه یا بلندش بره ورزش کنه یا پیاده روی کنه. یه دانش آموز میره مدرسه میشینه سر کلاس و معلمش میگه این یکی دو ساعت یک ساعت که سر کلاس هستی نمیتونی بری بیرون یا شلوغ میکنه. ببین یه فرهنگی ما داریم نه تنها تو ایران، در همه جای دنیا این هستش. یا مثلا جلسه بیزینسی هستش که من میرم اونجا یا خیلی از دوستان میرن اونجا و اونجا مجبورن که به قول فرمایش شما یه سری آداب رعایت بکنن، پا بندازن. اینا نشانه‌هایی داره که حالا ان شاءالله تو فایلایی که بعدها حالا اگه بخوایم بگیم میتونیم بگیم که نحوه نشستن چه منظوری داره برای نفر مقابل. ولی ما ببینیم که الان چیکار می‌خوایم بکنیم. ببینید از همین زانو شروع کنیم. پا رو پا انداختن و نشستن به صورت ضربدری خب یکی از آداب مناسب هستش و احترام ایجاد میکنه برای اون مجلس که ما نشستیم، حالا مهمونی باشه یا هر کجا دیگه باشه. ولی ما باید بدونیم که مهربانانه برخورد کردن با بدن ما خیلی خیلی مهمتره. بدون اینکه ما بتونیم، بدون اینکه ما بخوایم به اون جمع توهینی بکنیم، ما بهتره این پامون رو جابجا کنیم یا بیشتر استفاده کنیم از جایی که کف پاهامون رو زمین باشه، زانومون 90 درجه باشه. ببینید هرچی زانوی ما از 90 درجه زاویهش کمتر بشه، صدمه به سیستم عروقی عصبی پشت زانوی ما بیشتر میشه. حالا برای این کار ما میتونیم همونطوری که نشستیم اولا پای جابجا کنیم، ثانیاً وقتی که بیکاریم یه کارمندیم نشستیم کف پا رو زمین بذاریم، خیلی راحت میتونیم همون پشت میزمون روی پنجه‌هامون به صورت اینکه بخوایم وایسیم حرکت فلکس و اکستند کنیم، عضلات پشت ساق پامون رو انقباض و انبساط کنیم تا این خون رو به حرکت بندازیم. یا تو نحوه حالا این مال زانو هستش یا کشش پاها، یا اینکه پاها رو بتونیم مثلا فرض کنیم که دراز بکنیم همون زیر میز و عضلات رونمون و پشت ساق پامون رو انقباض و انبساط بدیم. حالا بعدا من یه مقدار توضیح میدم که برای سن‌های بالای 50 سال ما دو جور ورزش داریم که روی بدن ما میتونه خیلی خیلی مفید باشه که نباید اون مفاصلمون زیاد فشار بیاریم. دو جور ما ورزش داریم، ورزش‌های استاتیک و دینامیک که دینامیکا مفاصل حرکت میکنن که برای سنین بالاتر مناسب نیست، ولی ورزش استاتیک ورزش‌هایی هستش که عضلات انقباض و انبساط میشن که این خیلی خیلی مفیدتره برای ما. این مال زانو. برای جای دیگه فرض کنید که شما در نظر بگیرید که برای کمر ما، ببینید ما میشینیم و مدت طولانی هم میشینیم روی صندلی، روی سرین ما فشار، تمام فشار ما روی عضلات سرین ما هستش.
رو باسنای ما هستش و انتهای ستون مهره ها که میشه همون استخوان خاجی مدام درگیر صندلی هستش. ما میتونیم برای خودمون یه شرایط ایدئال تری درست کنیم. یه رینگی، الان رینگای زیادی از تو بازار که رینگ مثل تیوب موتور میمونه، خیلی کوچولو باد میشه و این میتونه توی صندلی ما قرار بگیره به طوری که اون سوراخ وسطی این رینگ بیفته در انتهای ستون مهره های ما که فشار به انتهای ستون مهره ما نیاد. این فشاری که به انتهای ستون مهره های ما در روز میاد صدمات جبران ناپذیری رو میزنه به ستون مهره های ما و باعث این میشه که دیسک صورت بگیره، باعث این میشه که ما عصب سیاتیکمون که در قبل توضیح دادم تحت فشار قرار بگیره. یا کارهای دیگه همونطور که ما میشینیم بایستی طور بشینیم که حتی دستای رو میزمون، ما وقتی که دستای رو میزنیم رو میز وقتی حواسمون نباشه کم کم اون عضلاتی که روی میز به صورت مدت دار هستن گردش خونشون مختل میشه. یا گردن ما، اگر ما زاویه گردن ما که حالا شما توی فرصت اگه مناسب بود این زاویه گردن ما توضیح میدیم که الان با توجه به اینکه همه تو موبایل ها هستن این زاویه گردن ما هرچی از حالت عادی کمتر میشه فشار به دیسک گردن ما بیشتر میشه، عضلات اونجا ما تحت تنش قرار میگیرن و خونرسانی کم میشه. طرف میگه پشت کامپیوتر نشسته بعد یه ساعت دو ساعت که بی حرکت نشسته میگه من سردرد دارم فقط مسکن میخوره. نه، این سردرد ما به خاطر این نیستش که حالا عامل دیگه ایده، نه، گردش خون ما به قسمت گردن و بالای سر ما کم شده. در حال یک چیزی خوبی که من در مورد درد میخواستم بگم اینه که درد یه نعمتیه. یکی از دوستان من بود که متخصص بود، هر موقع بهش میگفتن آقا تو خب حالا مثلا ما چجوری بشینیم، چجوری برا بریم، چجوری بخوابیم، چجوری فلان کنیم، یک شاکلیدی رو میگفت هر موقع شما میخواید درست نشستن، درست راه رفتن، درست هر چی بدونید طوری این کار رو بکنید که درد کمتری داشته باشید. هرچی ما درد کمتر داشته باشیم یعنی ما درست‌تر نشستیم. اگر ما به فرض وقتی که نشستیم به فرض وقتی که میخوابیم، شما نگاه کنید تاقواز میخوابید تا یه جایی آره خوبه ولی اینجا کمرتون درد میگیره، به سمت راست به سمت چپ میخوابید، زانوتون رو تا میکنید، این باعث میشه شما میگید که من درد کمتری دارم. یا تاقواز عادت دارید میخوابید، زیر زانوتون یه بالشتک یه رولی میذارید که زاویه پیدا میکنه، زاویه خیلی کوچیک، میگید اینجوری دردم خیلی کمتر شده. در حال بهتره که ما خودمون بدونیم که چطور بشینیم، چطور راه بریم، چطور وایسیم که درد کمتری داشته باشیم. در واقع ما از این توضیحات متوجه شدیم که یه رفتار نادرست داشتن با بدنمون که همون پا انداختن به صورت ضربدری هستش چقدر میتونه عوارض و عواقب بدی داشته باشه واسه بدن ما، نه فقط برای پاهامون و مفاصل زانومون بلکه برای تمام اندام هامون، یعنی ستون فقراتمون، گردنمون، قلب، فشار خون و خیلی عوارض دیگه‌ای واسه اندام های داخلی بدن ما ایجاد میکنه و خیلی باید حواسمون باشه به این که درست بشینیم، درست رفتار کنیم با بدنمون. و من امروز به خاطر این که میخواستم یه توضیحات خیلی کاملتر و واضحتری رو از جنبه پزشکی براتون توضیح بدم، خب خواستم که همسرم به خاطر اینکه شغلش و تخصصش توی این زمینه جراحی اندام‌های داخلی بود و خیلی مشرف بود به این قضیه بیا توضیح بده تا خیلی بهتر و واضحتر متوجه بشیم که عوارضش چیه و چطور باید با بدنمون رفتار بکنیم تو وضعیت‌های مختلف، تو جاهای مختلف. حواسمون به بدنمون باشه که بدن سالمتر، سلامتتر و شادتری رو داشته باشیم. امیدوارم روز خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون. بنده تشکر میکنم از همسرم که زحمت کشیدن برای تهیه این فایل و آرزو میکنم که این مطالبی که بنده گفتم و خانمم هم گفتن مفید باشه برای زندگی بهتر. همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار همتون.